ساده ترین و سالم ترین نون پنبه‌ای با طعم و ظاهری جذاب و برای صبحانه یا عصرانه آماده کنید. با اکوکوک همراه باشید. داخل کاسه 110 میلی لیتر شیر، یک قاشق غذاخوری شکر، یک قاشق غذاخوری خمیر مایه بریزید و هم بزنید. درشو ببندید و 5 دقیقه بذارید کنار تا خمیر مایه عمل بیاد. یک پیمانه آرد سفید، یک قاشق غذاخوری کره آب شده یا روغن مایه، 1/4 قاشق چایخوری نمک اضافه و مخلوط کنید. با دست ورز بدید تا خمیر جمع شه. برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش‌های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. روشو بپوشونید و 1 ساعت استراحت بدید تا حجمش 2 برابر بشه. پف خمیر رو بگیرید، روی سطح کار رو آرد پاشی کنید. خمیر رو با وردنه باز کنید. با کاردک به این صورت تقسیم کنید. هر قسمت رو هم گلوله کنید. داخل سینی کمی روغن بریزید. با فرچه پخشش کنید. کاغذ روغنی بذارید و دوباره چرب کنید. گلوله های خمیر رو از وسط کنار هم بچینید. روشو بپوشونید و 10 دقیقه استراحت بدید. یه تابه بزرگ روی گاز بذارید. داخلش یه جسم فلزی بذارید. درشو ببندید و 20 دقیقه روی حرارت کم بمونه تا گرم بشه. 2 قاشق غذاخوری کره آب شده. 2 حبه سیر خرد شده. 1 قاشق غذاخوری گشنیز خرد شده رو با هم مخلوط کنید. بعد روشونو با ترکیب کره و سیر رومال کنید. عزیزان، برامون خیلی جالبه که بنویسید از کدوم شهر یا کدوم کشور هستید و غذای معروف محل زندگیتون چیه؟ سینی خمیر رو داخل تابه روی پایه فلزی بذارید و درش رو ببندید. « 20 دقیقه زمان بدید تا پخته بشه. کاغذ روغنی رو هم جدا کنید. بفرمایید، اینم از نون نرم پنبه‌ای خوشمزمون. طعم این نون هیچ وقت برات تکراری نمیشه و یه تجربه دلانگیز رو برات رقم میزنه. نوش جان. اگه این آموزش رو دوست داشتید حتما ویدیوهای دیگمون رو هم که توی کانالمون هست ببینید. مطمئنم خوشتون میاد. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.